الو نفیس؟ تو حرمت منو نگه نداشتی نفیس. مامان همیشه که براتون پول میفرستم. بدهیتونم تموم شد. کار و تجارتم که دارین دیگه. تو یه جوری داری حرف میزنی انگار بلیتت آماده است. بلیطم حاضر میشه. عمو و زنمو تصمیمشونو گرفتن. اوه، پس تو خیلی خوشحالی. مخه چرا نباید خوشحال باشم؟ اول از همه میرم درسامو تموم میکنم، بعدش یه کار خوب و بعدم استقلالمو میگیرم. که اینطور؟ من که هیچ جای حرفات نبودم. مردم وقتی دورشن فراموش میکنن، تو نرفته فراموش کردی. تو چطور فکر کردی که من فراموشت میکنم؟ من که این فکر رو نکردم، ولی از حرفات مشخصه.